بلگانس ملقب به بر جهنمی یک قاتل زنجیره‌ای نروژی آمریکایی بود که بین سالهای 1884 تا 1908 فعالیت میکرد. گمان میره که گانس حداقل 14 نفر رو کشته باشه که بیشتر اونها مردانی بودن که از طریق تبلیغات برای بازدید از ملک روستاییش به نظرش می اومدن. اما برخی میگن که اون در 40 قتل دست داشته و اون رو به یکی از پرکارترین قاتلان زنجیره‌ای زن در طول تاریخ تبدیل میکنه. ظاهراً بلگانس در سال 1908 در یک آتش سوزی جان خودش رو از دست میده، اگرچه سرنوشت واقعی اون تایید نشده. بلگانس کوچکترین فرزند از 8 فرزند بود. اون در سال 1874 در کلیسای نروژ پذیرفته میشه. در سن 14 سالگی برای مزارع همسایه‌ها شروع به کار میکنه تا پول کافی برای سفر به نیویورک رو پس انداز بکنه و نهایتاً در سال 1881 به ایالات متحده نقل مکان میکنه و اون نزد خواهرش نلی به شیکاگو میره. به عنوان خدمتکار خونگی کار میکرد و سپس در یک قصابی مشغول به کار میشه. بل حداقل 170 سانتی متر قد داشت و 95 تا 113 کیلوگرم وزن داشت و خب از نظر ظاهری یک زن قوی بود. بلگانس در سال 1884 با مس ازدواج میکنه و اونها صاحب یک مغازه شیرینی فروشی بودن که بعداً به همراه معزلش رو در آتش سوزی از بین میره که البته بیمه تمام این غرامت رو پرداخت میکنه. گویا اونها 2 فرزند داشتن که بر سر اشتها بلوده جان باختن، اما گانس هر 2 فرزند رو بیمه کرده بود و در ازای فوت نوزادان بیمه مبلغ زیادی رو هم به اونها پرداخت کرده بود. هرچند همسایه ها در مورد این نوزادان شایعه پراکنی کردن، چرا که اونها میگن که هیچ وقت به نظر نمیرسید که بل باردار بوده باشه. بعد از این مدت همسرش بر سر خونریزی مغزی از دنیا میره و دوباره بیمه پول زیادی رو به اون پرداخت میکنه. این دفعه بل به ایندیانا میره و یک مزرعه خوک میخره. بلگانس بعدها با پیتر ازدواج میکنه. 1 هفته بعد دختر نوزادش به دلایل نامعلومی درگذشت و 8 ماه بعد پیتر هم به دلیل آسیب جمجمه از دنیا میره. بل در توضیحات میگه که چرخ گوش از روی قفسه روی سر پیتر افتاده. پزشک قانونی به قتل اما مشکوک میشه، اما به نتیجه‌ای هم نمیرسید و بل دوباره $3000 برای بیمه مرگ پیتر دریافت میکنه. بلگانس در سال 1905 شروع به انتشار آگهی‌های ازدواج در روزنامه‌های شیکاگو میکنه و تمام افرادی که بعد از مکاتبات متعدد به نزدش می اومدن بعد مدتی ناپدید می شدن. اما فعالیت‌های مجرمانه بل در آپریل 1908 آشکار میشه، زمانی که مزرعه بلگانس دچار آتش سوزی میشه. مقامات در خرابه‌ها اجساد یک زن بالغ بدون سر که در ابتدا به عنوان بلگانس شناسایی شد پیدا میکنن و بعد جسد 3 فرزندش رو پیدا کردن. اونها متوجه خاکبرداری های متحد در مزرعه شدن که هر کدوم از اون چاله ها حاوی بقایای حداقل 11 نفر بود. اون اجساد رو تکه تکه میکرد و در گودال های متفاوت در قسمت های مختلف مزرعه خوکش دفن میکرد. لنفر معشوقه بلگانس بود که گویا به جرم آتش سوزی عمدی ملک بل محکوم میشه. اما لنفر بعداً اعتراف میکنه که بل قصد داشت تا مرگ خود را جلب کنه و فرار بکنه، اما در نهایت بلگانس مرده اعلام شد. اینکه آیا گانس در آتش سوزی مرده یا فرار کرده این همچنان نامشخصه. خیلی عجیبه که بعدها مزرعه بلگانس به یک جاذبه گردشگری تبدیل میشه. تماشاگران از سراسر کشور برای دیدن گورهای دست جمعی می اومدند.
بعدها بلکانس سوژه چند ترانه و فیلم و رمان هم شده.